درود، امیدوارم که حالتون خوب باشه. در مورد تحولات منطقه قفقاز و آسیای میانه باید به چند نکته اشاره کنم که حائز اهمیت هستش و در اکثر رسانه ها بهش پرداخته نمیشه. این رو باید مد نظر داشته باشین که معادلات در این منطقه بسیار پیچیده است و به راحتی نمیشود منافع کشورها رو، دوستی و دشمنی کشورها رو با یک نقطه اشتراک در نظر گرفت و معادلات در قفقاز هر روز پیچیده تر میشه. به هر صورت اگر اخبار رو دنبال کرده باشین میدونید که نخست وزیر ارمنستان اعلام کردش که پیمان دفاع جمعی یا همون کاتسو که یک پیمان دفاعی میان چند کشور آسیا میانه هست نمیتواند امنیت ما رو در دراز مدت تعیین کند و وابستگی ما به روسیه در دراز مدت اشتباه مهلکی هست. البته از یک جهت هم باید به ارامنه حق داد که در جنگ حمله آذربایجان و ارمنستان روسیه عملاً به خاطر منافع خودش و البته بازی های پیچیده‌ای که در قفقاز بود نتوانست به ارمنستان کمک کنه و عملاً آذربایجان توانست سرزمین هایی رو از ارمنستان جدا کنه که طبق ادعاهای خودشون سرزمین های مادری آذربایجان هم. حالا وارد این مبحث نمیشیم. میخواستم به چند نکته در این مورد کشورهایی که در این معادله قرار گرفتن اشاره کنم. ببینید، بعید میدونم اینو در اخبار گفتن، هندوستان از طریق ایران داره ارمنستان رو تجهیز میکنه و سلاح‌های سبک و سنگین رو به ارمنستان میفرسته. به هر صورت ارمنستان یک کشوری هستش که میون آسیایی، یعنی تنها کشوری هستش که مذهب اکثریتشون مسیحی هستش. در یک طرف خودش آذربایجان داره که اکثریت شیعه رو داره، از طرف دیگه ترکیه رو داره که اکثریت سنی رو داره و علاوه بر مذهب ملیت ها و تبارهای ترک هستن که در هر صورت در مرز این کشور واقع شدن. از بالا هم که گرجستان هستش. به هر صورت باید به پشتیبان اصلی آذربایجان بپردازیم که ترکیه هست. ترکیه یک متحد استراتژیک امریکا هستش و در پایگاه اینجرلیک در آدانا بمب‌های هسته‌ای امریکا قرار گرفته. پس در این معادله ترکیه چه بخواهد چه نخواهد هم پیمان امریکا هستش. شما به این شلنگ تخت بازی های اردوغان نگاه نکنید. به هر صورت وقتی بازی ها رو عمیق‌تر بررسی میکنیم متوجه خواهیم شدش که ترکیه متحد استراتژیک امریکاست. از اون سمت هم آذربایجان توافقات نظامی با روسیه امضا کردش و بعد از حمله روسیه به اوکراین یواش یواش آذربایجان هم به سمت غرب کشیده شد. از طرف دیگر کشور اسرائیل هستش که حامی آذربایجان هست با یک اقلیت مسلمان و اکثریت یهود و این به هر صورت بازی ها رو معادلات رو پیچیده میکنه. از اون ور هم گرجستان هستش که به هر صورت بر اکثریت جمعیت سیاسیش نگرش به غرب دارن. اسرائیل هم که خودش نوچه امریکاست، یک پادگان نظامی در منطقه برای امریکاست و عملا میبینیم این بازی در که حمله کردن به ارمنستان و باز کردن گذرگاه کریدور زنگزور عملا یک بازی هستش که یک سمتش غرب هست و از سمت دیگر میبینیم که ارمنستان اعلام کردش که رزمایش مشترکی رو با امریکا در ماه سپتامبر برگزار خواهد کرد. این بازی ها رو وقتی کنار هم ببینیم، هند رو کنار ارمنستان بگذاریم، ایران هم به هر صورت برخلاف لابی های پانترکی که در ایران هستن از نظر استراتژیک، از نظر بازی های سیاسی و استراتژیک تو زمین ارمنستان هستش. هند به هر صورت کشوری هستش که در زمین غرب هستش و متحد استراتژیک امریکا هستش و لشکرکشی
آذربایجان به سمت ارمنستان خط قرمز ایران و امروز میبینیم امریکا هست. اگر یادتون باشه هم زمانی که آذربایجان دوباره خط نشان کشید بعد از حمله 44 روزه سال 2020 دوباره به ارمنستان بر صورت التیماتوم داد و تلاش کرد که حمله کنه، نانسی پلوسی رئیس اسبق کنگره امریکا که در حزب دموکرات هست به ارمنستان سفر میکنه و همزمان با آن ارتش ایران یک لشکر حدود 20,000 نفری رو با ادوات نظامی به سمت مرزهای ارمنستان انتقال میده و این باعث میشه که بازی دموکرات ها و جمهوری اسلامی در ارمنستان در یک الگوریتم باشه و به هر صورت بدبستان هایی که در پشت بازی هستش نشان میده که ایران هم جمهوری اسلامی هم به هر صورت هم نظر با دموکرات های امریکا موافق باز شدن تنگه زنگزور نیست که این باعث میشه که مرصورت ما دسترسی خودمون رو به مرزها به سمت اروپا از دست بدیم و تنها دسترسی ما باشه کشور ترکیه. از جهت دیگه هم همونطور که اشاره کردم هند هم شروع کرده به تجهیز کردن ارمنستان توسط ایران. هند هم ارمنستان براش بر صورت یک کشور بسیار مهمی هستش. این کریدور شمال به جنوب که الان هم مقداریش از آذربایجان عبور میکنه و میتونه در آینده از ارمنستان عبور کنه، برای هند یک مسئله حیاتی هستش که هند رو به واسطه روسیه به بازارهای اروپایی بر صورت میرسونه و این مسیر بسیار مسیر بر صورت هم کم هزینه تر و هم کوتاه‌تری هستش تا مسیر کانال سوئز. برای همین رابطه هند و ارمنستان رابطه حسن است، برخلاف اینکه رابطه ترکیه و رابطه هندوستان یک رابطه‌ای هستش که با تنش همراه اون به خاطر حمایت‌های دولت اردوغان از پاکستان و عملاً بر ضد منافع ملی هند صحبت کردن، باعث شده که با اینکه این کشورها روابط حسنه‌ای هم با هم دارن، در مسئله قفقاز بر صورت اشتراکاتی نداشته باشن. برای همین مسئله قفقاز مسئله بسیار حائز اهمیتی هستش. الان می‌بینیم که ارتش پانتورک لشکر کشیده برای حمله به ارمنستان و شروع یک جنگ. به هر صورت هم ترکیه هم آذربایجان دچار مشکلات اقتصادی هستند و اردوغان و علیوف نیازمند یک بحران در منطقه هستند که بتوانند نگاه‌های داخلی رو به سمت بحران به هر صورت سوق بده. از اون ور هم به هر صورت استراتژیک اصلی اینها انگلستان و نهایتا یهودیای افراطی که امروز نتانیاهو آنها را رهبری میکنه، برای اینکه بتواند فشارهای داخلی رو از روی کشور خودش برداره و سعی کنه علیه گلوبالیست ها یک جبهه جدیدی رو باز کنه، تلاش میکنه با ایجاد ناامنی در مرزهای ایران فشار رو از مرزهای خودش دور کنه. به هر صورت گلوبالیست‌ها توسط جمهوری اسلامی و به واسطه ابزارهایی مثل حزب الله، حماس و جهاد اسلامی باعث شدن که نفس اسرائیل در مرزهای خودش بسته بشه و اجازه به هر صورت بازی‌های سیاسی رو نداشته باشه. هر زمانی که نتانیاهو بخواد برخلاف گلوبالیست‌ها عمل کنه، حماس و جهاد اسلامی و حزب الله هستند که میتوانند یک سوپاپ اطمینان برای گلوبالیست‌ها باشن که توسط اون اسرائیل رو کنترل کنن. برای همین اگر در منطقه قفقاز اسرائیل بتواند یک جنگ رو به راه بیاندازد، این باعث خواهد شدش که خیلی از نیروهای حامی جمهوری اسلامی هم مرزهای سوریه و عراق به سمت اون مرزها کشیده بشن و این یک فرصت طلایی رو میده برای بر صورت لابی یهودیان افراطی و نتانیاهو که رهبری میکنه، فعلا رهبری سیاسی در روی در جلوی بازی هستش، اجازه میده که برنامه‌های خودشون رو پیش ببرن. این یه چند نکته‌ای بودش که در مورد قفقاز میخواستم بهتون بگم. به هر صورت این منطقه بسیار حائز اهمیت هستش و عملاً اگر یک تاریخدان
در چندین دهه گذشته این مطلب رو تکرار کرد. کسی که روسیه رو، یعنی اون زمان شوروی رو کنترل کنه، دنیا رو کنترل میکنه. عملا روسیه قلب دنیاست، چون کشوری هستش که در 3 قاره واقع شده و دارای منابع انرژی و منابع معدنی زیاد هستش، به چندین شاهراه ترانزیتی دسترسی داره و اگر تزارها میتوانستن آرزوی دیرینه خودشون رو بر صورت برآورده کنن و به آبهای گرم خلیج فارس هم برسن، عملاً یک امپراتوری رو میتونستن تشکیل بدن که کسی قادر به شکستشون نبود. برای همین دیدیم که در سال 2014 روسیه وارد سوریه شد، به هر صورت برای منافع خودش و جلو بردن منافع به هر صورت اون دیدگاه‌های ملی گرایانه‌ای که الان پوتین اونها را رهبری میکنه که برسن به آبهای مدیترانه. یعنی الان شما ببینید روسیه در دریای سیاه، دریای مدیترانه پایگاه نظامی داره و تلاش میکرد که به واسطه نفوذ در جمهوری اسلامی هم یک پایگاهی در خلیج فارس داشته باشه، که برخلاف باور عام چندین ساله که ایران از سیطره استعمار روسیه خارج شده و در حال حاضر روس‌ها آنچنان تمایلی به جمهوری اسلامی ندارن. یعنی بازی عوض شد. از زمانی که سفیر انگلستان به سفارت روسیه در تهران سفر میکنه و اون عکس یادگاری رو میگیره، بازی ها عوض شدش که این رو در گذشته در ویدیوهای گذشته در موردش صحبت کردیم و امروز ایران نتوانسته یعنی در عمل یک متحد استراتژیک برای روسیه نیستش. همونطور که دیدیم میر طاهر در بیانیات خودش در مشهد اعلام کرد که ما عملاً به روس‌ها کمک نمی‌کنیم و روسیه رو تجهیز نمی‌کنیم، ولی خب به خاطر اینکه در میدان در برسر روایت بین میدان و دیپلماسی فرق هستش، لابی هایی که برای روسیه بازی میکنن تلاش میکنن این کمک ها ادامه پیدا کنه، ولی عملا دستگاه دیپلماسی جمهوری اسلامی به خاطر اینکه نوچه گلوبالیسم جهانی است در این عرصه عملا نمیتواند برای روسیه یک متحد استراتژیک باشه و دیدیم که هواپیمایی ماهان از همون ابتدا پروازهای خودش رو از طریق روسیه به هر صورت محدود کرد به خاطر تحریم ها و عملا میبینیم که روسیه در قفقاز دستش کم کم داره کوتاه میشه. یعنی در ویدیوهای قبلی هم صحبت کردم، حمله گلوبالیستا به روسیه فقط به خاطر برداشتن پوتین نیست، چون پوتین خودش آورده نظام سلطه جهانیه. روسیه یک خطه‌ای در جهان هست که گفتم علاوه بر اینکه قلب جهان هست، دارای فرهنگ، تمدن و اصالت هستش و این در بازی نظم نوین جهانی جایگاهی نداره و با ایجاد جنگ، بحران و تورم و خیلی از مسائلی که هست، یا به هر صورت الان کمبود جمعیت و نیروی کاری که باعث شده الان از چین نیروی کار به سمت روسیه بیارن، بافت جمعیتی روسیه رو قراره عوض کنن و این مسائل باعث شده که روسیه دست برترش رو در قفقاز از دست بده. به هر صورت الان می‌بینیم کشورهایی مثل ازبکستان، قرقیزستان، قزاقستان به چین نزدیک شدن، چون روسیه توان اقتصادی عملا نداره و بازار آسیای میانه عملا دست چین هستش و حتی ترکمنستان الان به عنوان یک رقیب روسیه محسوب میشه و میتواند گاز و نفت خودش رو به چین صادر کنه. برای همین روسیه آرام آرام روس‌ها در حال تضعیف شدن هستن و مسئله قفقاز یک مسئله هستش که جنگ میان دو لابی هستش، یک لابی یهودیان افراطی و لابی گلوبالیستا. برای همین می‌بینیم که همزمان با اینکه آمریکا داره مانور و رزمایش با ارمنستان برگزار میکنه، از اون ور هم آذربایجان با پشتیبانی اسرائیل تلاش میکنه که یک بحرانی رو ایجاد کنه و با تجهیز کردن و آوردن نیروهای خودش به مرز عملا دنبال یک بحران هست. جمهوری اسلامی هم به علیوف و هاکان فیدان وزیر امور خارجه ترکیه که به ایران سفر کرده بود هشدار داد و گفت که ما جابجایی مرزها رو بر نمیتابیم و
باید دید که کدام لابی در سطح جهانی میتواند آسیای میانه را برای خودش داشته باشه. به هر صورت نقش چین هم بسیار حائز اهمیت هستش. چین به هر صورت منتظر خواهد ماند و در به حال تاس خودش رو روی میز برنده خواهد گذاشت و باید دیدش که مسیر راه ابریشمی که به هر صورت الان هم با بحران‌های اقتصادی که در چین به وجود پیوسته و عملاً بایکوت شده میتواند مسیر خودش رو از سمت آذربایجان و ترکیه ادامه بده یا مجبور میشود از سمت ایران به سمت اروپا به حال مسیر رو ادامه بده. به هر صورت با یک مسیر جایگزین هم بود که از روسیه بود، ولی به خاطر اون تحریم‌های جهانی که علیه روسیه بعد از جنگ اوکراین رخ داد عملاً اون میسر نیستش و جنگ تجاری که در لایه میانی در حال رخ دادن هست باید دید به چه سرانجامی میرسه. در لایه به هر صورت بیرونی این بازی تماماً هدفها چیده شده، ولی به هر صورت یک سری از سیاهی لشکرها هستن که کماکان نمیخوان در نظم نوین به هر صورت بازی کنن و اینها برای اینکه بتوانن حذفشون کنن یا به هر صورت قدرتشون رو کم کنن تلاش میکنن با بازی‌های مختلف جهتشون رو عوض کنن. این یک کوتاه و مختصری بود درباره آسیای میانه و مسئله قفقاز و نکته حائز اهمیت اینجا هستش که در قفقاز همونطور که اعلام کردم یک کشوری مثل هند در تخاصم با کشور ترکیه هست ولی همپیمان امریکاست و ترکیه‌ای که به حال همپیمان امریکا هستش در تخاصم با هند هست و اسرائیلی که به اصل پادگان نظامی امریکا هست امروز در حال تجهیز کردن و بر صورت آماده سازی ارتش آذربایجان برای شروع بحران است. بازی پیچیده‌ای هست، باید دید که در آینده چه سرنوشتی برای این منطقه رقم خواهد خورد.